سلام دوستای خوبم. امیدوارم روز و شبتون به خیر و نیکی باشه. دومین قسمت از دنیای جالب و پر رمز و راز داستان‌های ضرب المثل‌های زبان و ادبیات کهن فارسی رو با هم گوش میدیم. چشم‌های زیباتون رو ببندین و دل بسپرین به دنیای زیبای قصه ها و جرعه آرامش رو به خودتون هدیه بدین. من سودابه هستم و خوشحالم که با شما همراه شدم. لطفاً تا انتهای داستان همراه من باشین و لذت ببرین. این داستان در دروازه شهر رو میشه بست ولی دهان مردم رو نمیشه بست. این داستان بر پایه حکایتی از لقمان حکیم هست که برای شما عزیزان بازگو میکنم. روزگاری در دیاری گرم و آفتابی مردی خردمند به نام لقمان به همراه پسر جوانش زندگی میکرد. لقمان مردی کارآزموده و سرد و گرم روزگار چشیده بود، با چهره آرام و چشمانی که انگار عمق 1000 سال تجربه رو در خودش جای داده بود. اون مردی دنیا دیده بود و به جای طلا و نقره گنجینه‌ای از حکمت و دانایی در دل داشت. پسرش جوانی پرشور و کنجکاو بود، همان گونه که قلب پدرش با تجربه سنگین و سنجیده می تپید. دل پسر هنوز خام بود و در تلاطم پرسش ها و تردیدها. روزی از روزها هنگام غروب، هنگامی که سایه ها در کوچه پس کوچه های خاکی آروم آروم قد می کشیدن، پسر لقمان با نگاهی پر از پرسش اومد پیش پدرش و گفت: پدر جان، تو همیشه به من میگی که به حرف مردم توجه نکنم، ولی مردم همیشه حرف میزنن. چطور میشه زندگی کرد وقتی از همه طرف قضاوت میشنوی؟ چطور میشه کاری کرد که همه مردم رو راضی کنی؟ لقمان لبخندی زد، لبخندی عمیق و صبورانه، لبخندی که همیشه بر لب داشت. سپس دستی به شانه پسر گذاشت و گفت: پسرم، فردا صبح آماده شو، سفری در پیش داریم. در راه خودت پاسخ پرسشت رو خواهی یافت. صبح روز بعد هوا هنوز خنکای شب قبل رو تو خودش داشت. صدای خروسای ده هنوز در کوچه ها میپیچید که پدر و پسر راهی سفر شدن و الاغی هم با خودشون آوردن. البته بار زیادی نداشتن و توشه اونها فقط کمی نان و خرما و یک کوزه آب بود. در ابتدای سفر لقمان سوار الاغ شد و پسر پیاده در کنارش قدم می‌زد. هنوز از ده بیرون نرفته بود که چند نفر از مردم اونا رو دیدن و آهسته گفتن: عجب پدر بیرحمی، خودش سوار و پسر جوان و نحیفش رو پیاده را میبره، مگه دل نداره؟ پسر با شرمندگی به پدر نگاه کرد. لقمان بی آنکه کلامی بگوید لبخندی زد و پیاده شد و گفت: بیا پسرم، بیا حالا تو سوار شو. پسر با خوشحالی سوار شد و
پدر کنار او با گام‌های استوار در خاک نرم جنگل قدم برمی داشت. چندی بعد گروهی از رهگذران از کنارشون عبور کردند. یکی از اونها نیشخندی زد و گفت چه پسر گستاخی، خودش سوار شده و پدر پیرش رو پیاده کشونده. ادب و احترام و کوچیک بزرگی کجا رفته؟ پسر لقمان یه دفعه رنگ از روش پرید، از پیاده شد و گفت پدر فکر کنم داریم اشتباه میکنیم. لقمان گفت پس بیا هر دو با هم سوار الاغ میشیم. و چنین کردند. هر دو سوار شدند و راهی شدند. اما هنوز چند دقیقه نگذشته بود که چند نفر دیگه که کنار مزرعی نشسته بودن و با چشمایی تنگ و غضبناک به اونا نگاه میکردن گفتن این بی‌انصافا رو ببین، 2 نفری سوار بر این الاغ نحیف، بی‌رحما، سنگدلی تا چه حد واقعا؟ لقمان این بار بیدرنگ از الاغ پیاده شد و پسر را هم پایین آورد. گفت پسرم بیا پیاده بریم. پسر که خیلی هم مهربون بود گفت بله پدر، حالا که پیاده ایم لااقل این حیوانم کمی استراحت میکنه. هنوز حرفش تموم نشده بود که به آبادی کوچیکی رسیدن. چند تا زن که داشتن از اونجا میگذشتن با تعجب به هم نگاه کردن و گفتن اینا دیگه چجور مردمی هستن؟ الاغ دارن ولی دارن پیاده راه میرن. نکنه دیوونن؟ یا شاید خیال میکنن الاغ زینت راهه نه وسیله سواری. پسر درمونده شده بود، دستی به پیشانیش کشید و گفت پدر ما هر کاری کنیم مردم حرف خودشونو میزنن. لقمان ایستاد در سکوت و نگاهی به افق انداخت، جایی که خورشید آرام آرام در حال پایین رفتن بود. بعد رو به پسرش کرد و گفت دیدی پسرم، ما در یک صبح تا ظهر 4 تا کار مختلف کردیم. من سوار شدم گفتن بی رحمم، تو سوار شدی گفتن بی ادب هستی، هر دو سوار شدیم گفتن سنگ دلیم، هر دو پیاده شدیم گفتن نادانی. حالا بگو کدوم یکی درست بود؟ پسر با چشمانی اندوهگین سر به زیر انداخت و گفت هیچ کدوم. به نظر من حرف مردم تمومی نداره پدر جان. لقمان گفت آفرین پسرم، این همون حکمتی بود که میخواستم خودت تجربه کنی. هیچ وقت تو زندگی نمیتونی همه رو راضی نگه داری. اگه دنبال رضایت همه باشی خودتو گم میکنی. برای همینه که همیشه گفتن در دروازه رو میتونیم ببندیم اما دهان مردم را هرگز. پسر لبخند زد، لبخندی آرام شبیه لبخند پدر که نشونه تایید بود. خورشید آخرین پرتوهاش رو روی درختان بلند انداخته بود. نسیمی خنک بر چهره اونها می‌وزید. اون دو در سکوتی دلنشین به راه خودشون ادامه دادن. اما این بار پسر با قلبی مطمئن‌تر قدم برمی داشت. اون یه حقیقت رو با پوست و استخوانش لمس کرده بود. حقیقتی به سادگی این ضرب المثل کهن فارسی که در دروازه رو میتونیم ببندیم اما دهان مردم رو نه.
چشمان زیباتون رو ببندین و با دلی آرام به یه جنگل زیبا و پردرخت ایران تو اردیبهشت ماه فکر کنین و آسوده بخوابید. تو ویدیوهای بعدی منتظر نگاه گرم و پرمهرتون هستم. تا داستانی دیگر، شبتون آرام و دلتون گرم. خیلی دوستتون دارم.